چتو بده. فهمیدی؟ چه کسی آرامش روحی داره؟ انسان موحد. آره. آره باز بگو تشریحی که خودمو میخونیم مگه کلاس میخواد دینی؟ از پیمان رو نمایی نمی کنم. نه الان زوده. حالا اینا رو من بهت میگم دیگه، اینا رو من کلمه به کلمه بهت میگم، خوندی میری نمره کاملتو میگیری. مرسی نوشه یه دونه این لعنتی. الان این فوشه، تشکر. چیه نوکرت؟ برفی شربا پاته یه آب برای من بیار. جزوه توش کتابم هست؟ بله. عجله میکنی توضیح. جزوه اسکن کتاب درسی کامل توش هست، درسنامه هست، همون درسنامه که الان با هم کار کردیم کیت واژه‌ها نوشتم توش هست و نمونه سوالا. دمت گرم. راجب جزوه بعدا توضیح میدم، ولش کن. الان چیکار داری به جزوه؟ کاری که میگم بکن، با من بیا جلو، هر چیزی به موقعش. صد دینی تشریح بازم جایزه داره؟ به این سوال فکر نکرده تو صحبت. چرا همچین سوالی پرسیدی؟ نمیدونم، حالا بذار راجعش فکر میکنم بعدا. جزوه ای که بهتون میدم کافیه دیگه، کاری با چیزی نداریم، چون توش کتاب درستون کامل هست، درسنامه خودمونم هست، هر درسمون سوال هم داره دیگه، اصلا کاری دیگه با بقیهش نداریم. انسانیات تو کلاس ما هست، انسانیات سر همین کلاس میشینید. شما درس های اضافی تر دارید، براتون جلسه اضافی میذارم. انسانیات درسشون بیشتره، مثلا درس هفت آثار گناه انسانیات دارن، بچه های تجربی ندارن، اونا رو جدا میذارم. خیلی خوب حاجی، چطو ببن. امیر محمد تکلو، منم دوستت دارم، غلامتم، بخرتم، آقایی اینجا نیا کن بی اینجا. پس توحید فهمیدی یعنی چه؟ اعتقاد به خدا یگانه. تعریف اصطلاح سوال میپرسه توحید یعنی چه، بعد اینو بنویسی. یعنی خدا بی همتاست، شریک نداره. ببین شریک نداره، همتا نداره، و این بیانگر اصل و حقیقت توحید است. بیا اصل توحید یعنی چی؟ اصل توحید سوال میپرسه اصل توحید یعنی چی؟ اعتقاد به خدای یگانه یعنی خدا بی همتاست، شریک ندارد. رسول خدا از همان آغاز رسالت خود از مشرکان میخواست با گفتن جمله لا اله الا الله، بلدین همتون لا اله الا الله، خدای جز خدا نیست، میگفت با گفتن این دست از شرک و بت پرستی بردارن. قولوا لا اله الا الله تفلحوا. پیامبر میگفت بگید لا اله الا الله تا رستگار بشید. سوال میپرسه امتحانت، از دیدگاه پیامبر دست کشیدن از شرک و بت پرستی منوط به بیان کدام عبارت است؟ بعد بنویسی یه کلمه، مینویسی لا اله الا الله حالا، و به خدا یگانه ایمان بیارم. اینجا رو نگاه کن، با گفتن این عبارت، کدوم عبارت؟ لا اله الا الله. بچه‌ها اینکه بگی لا اله الا الله سه تا اتفاق برات میفته. چند تا؟ سه تا. اینجا باش معجزه فکری، اعجاز فکر رو ببینی. ببین تمام احکام و حقوق اسلامی فرد به رسمیت شناخته میشود. یک، دفاع از حقوق اون بر دیگر مسلمانان واجب میشود. دو، در زمره برادران و خواهران دینی قرار میگیرد. سه، حقوقش به رسمیت شناخته میشه، حقوق به رسمیت شناخته میشه، دفاع از حقوقش واجب میشه. این واجب و حکم میده جاخالی ها، حکم میده تو احکام، در زمره برادران خواهران دینی قرار میگیره. بچه های من این ستا فایده چیه؟ فایده گفتن لا اله الا الله. این که فقط بگی، فقط بگی لا اله الا الله، سوال میده ستا نیم نمره میکنه ها. گفتن لا اله الا الله چه فوایدی دارد؟ گفتن لا اله الا الله به جای گفتن چی میگه؟ بیان. بیان لا اله الا الله باید بدونی، باید بدونی به جای گفتن میگه بیان. بیان لا اله الا الله چه فایده‌ای داره؟
تمام احکام و حقوق اسلامی فرد به رسمیت شناخته میشه، دفاع از حقوقش بر مسلمان دیگه واجب میشه، در زمره برادران و خواهران دینی قرار میگیره. اوکی ببین اینجا رو ببین، بنابراین لا اله الا الله یک شعار نیست،